14 years of international support has contributed immensely to the growth and development of women's and civil society organisations, as well as an increased representation of women in Afghan politics. These achievements have changed the political and social landscape for both women and men in Afghanistan. However, despite joint efforts of national and international actors, the situation of Afghan women continues to be extremely volatile. This short documentary highlights both the concerns and the hopes of various stakeholders, and voices the plea of women's organisations and civil society activists to promote gender-focused electoral reform as a means to advance protection, inclusive governance, and economic empowerment for the women in Afghanistan. حقوق زنان تسجیل شده و به او یادآوری شده که برابری بین زن و مرد وجود دارد و هیچ گونه تبعیضی بین زن و مرد وجود نداره. مطابق به قانون اساسی زنان حق انتخاب کردن، انتخاب شدن، حق تحصیل، کار و تمام حقوقی را دارند که یک شهروند مرد میتونه دارا باشه. به این لحاظ میتونیم بگیم که زن و مرد در افغانستان برابر هستند و هیچ تفاوتی بینشان وجود نداره. However, in practice, Afghan women often remain excluded from gaining economic and social independence, making them more vulnerable to abusive practices. اسم من لیلاست، باشنده علاودین می باشم. من خودم 12 سال خواندم در خانه پدرم و خواندم. وقت کاروسی کردم مرا شوهرم نماند در مکتب، در تحصیل، در کار نماند مرا که من برای جامعه خود کار میکردم، برای خانه خود، برای چیز خود. من جار جنجالم زیاد، یگان دفعه جار جنجالم زیاد میخیزه که مرا اگه میماندی من کار میکردم، چرا از اولادای ما از خانه فقیری از چیز ما برآمدیم. وقت شوهرم اجازه نمیده، میگه نه شما باید هست که در خانه باشین، شما رو مانده و در بیرون شما کار نکنید، شما اجازه ندارید که شما کار کنید در بیرون. وقتی که خودش حال چی شدن، مریض شدن، اینا حال خودشان میفهمن که حالا که میگم که من میرم کار میکنم، حالا خودش مرا اجازه میده که برو کار کن. کار که حالا خودشان مریض است، توان نداره، ضعیف شده، ری سفید شده، نمیتونه که واسه توانش نمیرسه خودش بره کار کنه، بس سر و از اولادای خود برسانه. حالا این حال فعلا حالا ما در یک دفتر هستم، به حیث آشپزی رفتیم و صفاکاریشون میکنم. مای 5000 پا ماش دارم. کوشش کردم مگم یکی حال واسطه باشه یا پیسه داشته باشی که اقلا یکی چیز داشته باشه. حالا با چیز غریب کسی چی نداره که برن کمکش کنن به یک جای بلند برسن به کس نمیتونه. The Afghan government acknowledges regional differences and the important role of girls' education. بدبختانه که در کشور ما فعلا ما به دو حالت روبرو هستیم. یک حالت در ولایات هست که تقریبا امن هستند و کشور و ولایت بزرگی هستند مثل کابل، مزار، هرات، قندهار و بعض ولایت دیگه و بعض ولایات هستند که ناامن هستند مثل هلمند، زابل و فاریاب، سرپل، بعضی ولایات دیگه که حتی در ولایات ناامن ما نمیتونیم یک دختر به مکتب حضور پیدا بکنه و تحصیلات خود ادامه بده، تا از دوره ابتدایی نمیتونن که به دوره متوسطه برن، چی خاصه از این که اونا فارغ شون و به تحصیلات عالی خود دوام بدن. راستیتش مشکلات زندگی که زیاد است. اول از همه خودم یک مهاجر بودم، به عنوان یک خانومی که مهاجر بوده و تحصیلاتش آمده اینجا ادامه داده و تحصیلات خودم که خلاص کرده، ولی با وجودی که تحصیلات من خلاص هست و درس من خواندم اما تا هنوز ما بیکار هستم و در یک شرایط بسیار خراب امنیتی هم قرار داریم و در پلی از هیچ حقوق ما رعایت نمیشه. به عنوان کسی که من نمیفهمم چی بگویم. The degrading security situation aggravates structural barriers that exist for Afghan women to actively participate in private and public life. بدبختانه که در افغانستان هنوز هم زنان مورد خشونت قرار میگیرند و خانم‌های زیاد قربانی خشونت میشن و توجه زیادی برای خانم‌ها در قسمت
از اینکه اینا قربانی میشن باید صورت بگیره. چنانچه حضور زنان در پلیس میتونه یک منبع خوبی برای رسیدگی برای خشونت های یا جلوگیری از خشونت زنان باشد. During more than a decade, the international community has aimed to address the volatile security context for Afghan women. But continued support is needed to ensure women's full empowerment and protection. افغانستان را بعد از 14 سال دستاوردی که یکی از دستاورد اینها حقوق زن در افغانستان، آزادی و رسانه ها است، باید فراموش نکند و جامعه جهانی باید بیشتر مشارکت سیاسی زنان را در افغانستان حمایت بکند. در قسمت جامعه جهانی باید بگوییم که ما توجه کافی جامعه جهانی را در چند سال گذشته داشتیم که البته بسیار مهم بود به خاطر از اینکه پسرفتگی ها، مشکلات و مسائلی که بر زنها وجود داشت بسیار ناممکن بود که صرف زنای افغانستان و یا حکومت افغانستان به او به تنهایی می رسید. اما کمک های بین‌المللی در چند سال گذشته تانست که اول حمایت از سازمان های زنان در سراسر کشور کنه بسیار یک قدم مهم بود و مگر ما فکر میکنیم این کافی نیست، باید متداوم باشه بخاطر که زنان میتونن با زنای دیگه همگام شده و تغییرات لازم را در سطح کشور یا به شکل ملی آورده بتانه. Supporting women's political participation and female leadership is essential in addressing gendered problems of social and economic dependency and security concerns. بخشی قانون اساسی که باید حکومت او تطبیق کنه، به او راستا هم حکومت حقوق مرد با زن مساوی دانسته. بنابراین به این راستا اگر ما خبر داریم از زمانی که قانون اساسی ما تطبیق شده تا حالا 100 دوره میشه که ما انتخابات داریم و رئیس جمهور تعیین میکنیم با خود، هیچگاه یک وقتی یک از معاونین رئیس جمهور به عنوان خواهر را ندیدیم. Women will remain deprived of the opportunity to fully participate in public discourse and peace processes, as well as opportunities to be represented in security forces and positions of leadership, unless electoral reform and meaningful political participation is guaranteed. ما امیدوار هم هستیم و سعی تلاش خودمون میکنیم که در آینده زمینه‌های بهتر و خوبتر دیگه را برای مشارکت زنان مساعد بکنیم، چون ما از حضور یک قشر فعال جامعه و یا از حضور نیم پیکر از جامعه ما نمیتونیم که بگذاریم یا چشم پوت بکنیم. حضور از اونا در روندهای سیاسی به خصوص در روند انتخابات بسیار با اهمیت است. اصلا اگر بگوییم که دموکراسی بدون انتخابات مفهوم ندارد و خود برگزاری انتخابات بدون مشارکت زنان مفهوم نخواهد داشت، یک واقعیت است که همه او را باید بپذیریم و برای مشارکت زنان هر آن سعی تلاش را که ضرورت باشه باید انجام بدیم. The international community has the ability and thus the responsibility to support women's organisations and civil society organisations in bringing real, meaningful change. Keep it in mind in anything we do here, and we have a couple of very special, specific programs aimed at gender, at empowering women. We support shelters in Afghanistan. And we support the development of the 1325 National Action Program for Afghanistan, and we will continue to do so for the coming years. Unless guarded and further reinforced, the progress of the last decade with regards to increasing women's qualitative political participation is at risk. The upcoming parliamentary elections will test the strength of these achievements, demanding transparency, inclusivity and representation. Despite the challenges posed to women in Afghanistan, their persistence indicates that there is hope that equality, development, economic empowerment and peace can be reached. Women's organisations in Afghanistan are determined to improve the overall position of women, with a special emphasis
on their political participation. Continued support from the international community is crucial for them to overcome challenges and actively build a gender-inclusive democracy.